प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टूट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भूल जाए ना چی شده؟ عدنان چی گفته؟ میگه 50% از حقوق زنشو سهم میخواد. خب باشه بهش بده این عصبانیت نداره. مگه دیوونه شدی؟ همین الانش هم دارم بهش 3 لاک حقوق میدم. اون نکبت پاشو حتی تو دفترم هم نذاشته. یه جوری میگی انگار فقط پسر منه. از تو خیابون که نیاوردم. لیاقتش همونه که تو خیابون بشینه. ولی من رو سرم نشوندمش. تو هم اگر حرفشو میشنیدی پا میشدی کتکش میزدی. من هیچ جالیم نیست. بهش بگو بده زویا امضا کنه وگرنه من هر دوتاشون از خونه بیرون میندازم. حالا به خواننده های امروزی گوش میدی؟ جنید صداشو شنیدین؟ عجب صدایی داره، باور نکردنیه. سلام خاله. سلام پسرم، حالت چطوره؟ من خوبم، شما چطوری؟ پسرم بش. شکر خدا. اولین باره که اومده یه غذای خوب آماده کن خانم. حتما، اتفاقا الان تو آشپزخونه داشتم درست می‌کردم. نه زحمت نکشین، فقط اومده بودم که ببینمتون. یه کار مهمی دارم، باید سریع بعدش برم. خیلی طول نمیکشه، سریع غذاتو میپزم. آره غذاتو بخور بابا. بابا این خیلی به دل میشینه، داریم گپ میزنیم، کلی هم کیف کردیم. عمو شما خودتون خیلی دل زنده این، منم خیلی دوست دارم باهاتون صحبت کنم، جدی میگم. حالت چطوره عدنان؟ من خوبم، تو چطوری عزیزم؟ منم خوبم. چرا به خونه سر نمیزنی؟ مامان دلش برات تنگ شده. آره با مامان حرف زدم، امشب میاد. تو حالت چطوره؟ تو خیلی خوشگلی، به خودت برسی خوشگل‌ترم میشی. خاله رو دیدی؟ مامانم میگفت خیلی غریبی میکنی. سعی کن عادت کنی. باید خودتو با شرایط وفق بدی. نباید سر این چیزای کوچیک ناراحت بشی یا بیای خونه. تو دختر عاقلی هستی. خب دیگه بریم مایی؟ بریم. داشتین جایی میرفتین؟ آره موین یه کار واجب داره، منم باید برم بوتیک. بابا سنم راحتش بذار از زندگی لذت ببره. آخه همش که نمیشه کار کرد که، زندگی کنین یه ذره. لذت بردن کار توه. تو همینجوری نشستی و پول برات میاد، ما باید کار کنیم. حالا اگه میخوایم با ماشین برسونمتون ها؟ نه ممنون، زویا رو بردار و ببر. باشه فکر خوبیه. حالا یه چیزی بهت بگم، خواهر من باید میرفت ارتش، خیلی سخت گیره. خدا مراقب خودت باش. داری چی کار میکنی؟ این چه قیافه‌ایه که برای خودت ساختی؟ ها؟ همش سمت پارچه رو پیچیدی دور خودت. اینطوری نمیتونی خودتو تو دل عدنان جا کنی. ولی نماز خوندن واجب عبادته. من آوردمت تو این خونه که زن عدنان باشی. حقوق شوهر از این نمازای واجب خیلی مهمتره. این کارا رو بعداً بکن. حاضر شو. زویا تو نمیدونی چقدر داری اشتباه میکنی. باید دعاتو دوباره بشینی 3 روز دیگه از اول بخونی. مامان دعامو دوباره میخونم. تو این وضعیت آدم خوابش نمیبره. خب چیه مگه؟ صبح میگیره میخوابه، مگه میخواد بره سر کار؟ مگه عبادتاش به مشکل میخوره؟ فقط داره عبادتای ما رو خراب میکنه. الان دیگه چی شده؟ الو بابا آدم خیلی باحالیه، خیلی خوشم اومد دیدمش.
حس میکنم دارم با یه آدم 20 ساله حرف میزنم. خیلی دلش زنده است. به کی رفتی تو؟ نه درست حرف میزنی نه میخندی، همش گوشه و کنار خونه قایم میشی. چرا اینطوری هستی؟ نه اصلا اینطوری نیست. پس چطوریه؟ تو بهم نگی پس از کجا بفهمم؟ یه چیزی بگو. باشه اشکال نداره. همینطوریشم خیلی دوست داشتنی هستی. به هر حال امروز با دوستام یه دوره همی دارم، میخوام تو هم بیای. برو زود حاضر شو. باشه منم میرم حاضر میشم. خوبه با هم دیگه میریم ها؟ باشه دیگه حاضر شو، منم حاضر میشم. خیلی دختر عجیبی، اصلا درست حرف نمیزنه. خب این خونه براش جدید مامان، شما هم بهش چیزی نگین. برای چی نگم؟ اصلا مگه چه ظلم بزرگی در حقش کردم ها؟ اون با جو خونه ما آشنا نیست. قاعده و قانون این خونه رو بهش بگو، بعدم بگو باید بهش عمل بکنه. آخه مامان چرا فکر میکنه همه تو این خونه باید به میل شما زندگی کنن؟ این چه طرز حرف زدن با منه؟ زنت نمیدونه چطوری باید حرف بزنه، احترام بزرگترا رو نداره، هر کاری دلش میخواد میکنه. به جای اینکه با اون حرف بزنی داری سر من داد میزنی. مامان ببین، اون یه دختر آزاد و مستقله. من نمیتونم زندانش کنم، اجبارشم نمیتونم بکنم. قبل از ازدواجم زندگیش اینجوری بوده، اون کارش همین جوریه دیگه. بهش بگو یه کاری کنه شب نشده تموم بشه، فهمیدی؟ به خاطر تو این یه دونه کار که ازش برمیاد ها؟ باشه مامان، بهش میگم زود برگرده خونه، ولی شما هم چیزی بهش نگین. آفرین پسرم، آفرین. تا حالا ندیده بودم از کسی اینقدر بترسی. این کار جونت دست اونه. ببین هر چقدر بترسی همونقدر میترسوندت. از روز اول کنترلش کن، بگیرش تو مشتت، بهش بگو زنت هم بمونه. این لباس فروختنم ول کنه به خونه برسه. مامان این موضوع یه چیزیه بین من و سنم. اون تو خونه باشه یا بوتیک شما چرا ناراحتی؟ خیلی عالیه. مثل این میمونه که دستاشو بذاره رو چشماش بگه من نابینم، حقیقتو نبینه. میخواد تو این خونه باشه باید اصول این خونه رو پیش ببره. اینو حسابی بهش بگو. حالا تو هم این وسط به جای اینکه به اون حالی کنی داری با من دعوا میکنی. آره با من بحث میکنی، من که دارم شاخ در میارم. مامان دارم بهتون میگم، من نمیخوام اون با صدای بلند باهاتون حرف بزنه یا بهتون بیادبی کنه، چون خیلی خوب میدونه چطوری حرفشو به کرسی بنشونه. به نفع خودتونه که اینقدر محدودش نکنین. متوجه شدین؟ بذارین تو این خونه یه نفس راحت بکشه. عشق معینو نسبت به خودت دیدی عزیزم؟ وقتی که اسم زنشو شنید داد زد. من قبلا هم گفته بودم جلوی ما این چیزی به سنم نگو لطفاً، ولی تو میدونی، ولی تو همون یه ذره احترام موندرم میدونی. خودت خوب میدونی که نمیتونم حرف اشتباهو تحمل کنم. حاضری؟ موضوع چیه؟ چرا همش از من میترسی؟ نه اصلا. خیلی قشنگ شدی، واقعا خیلی خوشگلی عزیز دلم. ممنون. یه لحظه ببخشید. الو؟ آره داریم راه میافتیم.
یه ربع صبر کن، زودی میرسیم. آره داشتیم راه میافتادیم. باشه میبینمت. بریم. دوستام رسیدن به مهمونی و منتظر ما نشستن. بریم. ای جانم بیا. من به مامانم گفتم دیگه از این به بعد چیزی نمیگه که ما اذیت بشیم. پس کار کاسبی مذهبیش چی؟ بس کن دیگه سنم، از این حرفا نزن. مامانم خیلی بدش میاد وقتی یکی درباره استخارش از این حرفا بزنه. یعنی متوجه نمیشه که خانواده‌اش چطور باید این کارش رو تحمل کنه؟ باور کن اگه میدونستم خاله اینقدر برام مشکل ساز میشه هیچ وقت باهات ازدواج نمیکردم. بابا به همه چی گیر میده. دیر میام یه چیزی میگه، زود میام یه چیز دیگه میگه. باشه بابا، دیگه نه بهت کاری داره نه بهت چیزی میگه، ولی به شرط اینکه تو هم کاری به کارش نداشته باشی. اما این لطفا هیچ علاقه ای ندارم. هیچ وقت به این فکر کردی اگه خانواده‌ام بفهمن که مادر شوهرم داره دینو میفروشه اون وقت آبروی من میره؟ این حرفا رو ولش کن. به جای این چیزا بلند شو، حاضر شو، بریم یه دوری بزنیم. نمیخوام جایی بیام. سنم خواهش میکنم اینقدر خودخواه نباش. خودت میدونی که وقتی ناراحت میشی من اصلاً خوشم نمیاد. یکم از داداشت یاد بگیر، ببین چقدر سر حاله، همش با این اون گپ میزنه. اون بیکاره، کار دیگه ای به جز این بلد نیست. آره بیکاره. سنم باید از زندگی لذت برد. عدنان میخواست زویا رو ببره به یه مهمونی. من که میگم بیا ما هم باشون بریم مهمونی. چی داری میگی موین؟ من که گفتم حوصله ندارم نمیام. میخوای شام بریم بیرون؟ خواهش میکنم سنم، بریم دیگه، قبول کن. تو حرفمو نمیفهمی نه؟ من که گفتم نمیام. باشه بابا، از طرف مادرم من عذرخواهی میکنم. خواهش میکنم. خواهش دیگه. چی شد؟ خوشت نیومد؟ بابا این جونیده، همه ی دخترها دوستش دارن. خب منم خوشم میاد از این خواننده. تو دوستش نداری؟ چرا دوستش نداری؟ خوب میخونه. این آهنگو که میشنوم یاد بابام میفتم. اونم از این خواننده خوشش میاد. آها، حالا فهمیدم وقتی جونید آواز میخونه و ناراحت میشی علتش چیه. علتش نه که بابا تو خیلی دوست داری یا شاید چیز دیگه که نیست. خیلی خوبه. میدونی بایدم یادش بیافتی. सपना था बस वही अपना था मुझे सबसे था प्यारा अब जाने क्यों तन्हा वो छोड़ मुझे यूं गया. میتونم خواهش کنم که از ماشین بیای پایین؟ بیا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. از وقتی زویا ازدواج کرده تو خودت ناراحتی. واسه همینم همش فکر میکنی اونم ناراحته. نمیتونی دور شدن دخترتو تحمل کنی. آره امروز وقتی دیدمش حس کردم که میدونی چیزی میخواد بگه ولی نمیتونه بگه. تو نمیخواد قصه بخوری، حرف دلشو به من زده. آها چی بهت گفت؟ میگفت که با عدنان خیلی خوشبخته، اونام خیلی مراقبش هستن. ولی این خونه که کاملا خالی شده دیگه. آره این که هست، ولی امروز دارم یه چیزی رو حسابی حس میکنم.
که معین هیچ وقت نمیتونه جای زویا رو تو این خونه بگیره. امروز واسه اولین بار تو زندگیش حرف منو رد کرد، اونم به خاطر زنش. دیدی امروز چجوری داشت با هم بحث میکرد؟ خدا را شکر میکنم که حداقل اعتراف کردی که داشت باهات بحث میکرد. خیلی بدم اومد. خوشش نمیاد من به زنش چیزی بگم. برای همین بهت هشدار داده بودم که لطفاً جلوش هیچ بدی از زنش نگو خانم جان. الو، سلام، حالت چطوره مزمل؟ حالت خوبه؟ نه بابا رفیق، خودم من واقعا خیلی دوست دارم که ببینمت بعد این همه مدتی که اومدی پاکستان. آره نه تو یه کاری کن، یه رو بیا 20 دقیقه دیگه بیا اینجا دنبالم. آره نه من حاضر میشم. آره باشه. آقا مزمل از خارج برگشته؟ آره الان میخوام باهاش دور برم بیرون بیام. نکنه به خاطر دوست داشتن پسرم به زویا بد کرده باشم. نه زویا با عدنان خوشبخته. چه ناز شدی؟ انگار خیلی رمانتیک شدی. من هر وقت که میبینمت رمانتیک میشم. پس چی؟ تو هم خیلی خوشگل شد. برای چی مهمونی من نیومدی؟ من اومده بودم ولی شاید تو منو ندیدی. میدونه یه وقتایی تو حال خودم نیستم، پس فراموشش کن. بی خیال. آره بی خیال. تو مهمونی ها فقط با منه. اینم همیشه با منه میدونی. پس ببینم عدنان اون کیه؟ یادم رفت که به تو معرفیش کنم. این زویاست. برم بیارم. زویا کی؟ زن منه، باید ببینینش. الان میرم میارمش. بیا میخوام دوستامو نشونت بدم، اونا هم میخوان تو رو ببینن. بیا بریم دیگه. بیا بچه ها، این زویا اینا هم دوستای منه. سلام زویا. سلام. ببخشید رفیق. اشکالی نداره. دیوونه شدی؟ این چه کاری بود کردی؟ نمیتونم به مردای نامحرم دست یعنی چی نمیتونی به مردای نامحرم دست بدی؟ اون که عادی برخورد کرد. دستمو ول کن. ول نمی کنم. از اینجا برو. میبرمت همون جایی که لیاقتشو داری. به درد اینجا نمیخوری. برو. چرا اینقدر پر رویی؟ اصلا میدونی اونا دوستام چه فکری در مورد من میکنن؟ پاتو از حدت فراتر نذار. الان من میرم داخل، تا وقتی تو مهمونیم تو هم همینجا میشینی. فهمیدی؟ درش بازه. سلام عزیز دلم، تو کی اومدی؟ خیلی وقته. خیلی دیر کردی. حالا نوبت اینه. نه تو جات محفوظه، ولی باید همه رو ببینم دیگه. ای جانم بیا بغلم عزیزم. تو درست نمیشی. بفرما عزیزم، اومدم سر جام.
بابا دخترم تو اینجا چی کار میکنی؟ خب من با عدنان اومده بودم مهمونی. خب الان عدنان کجاست؟ اون بالاست. من حالم بد بود، برای همین اومدم پایین تو ماشین. دخترم نباید اینطوری تنها تو ماشین بشینی. مگه خبر نداری این روزا چقدر اوضاع خرابه؟ شما نگران نباشید، من خودم اومدم پایین. سلام عمو. سلام دخترم. حالت چطور؟ میدونی این منتظر عدنانه. خب بهش زنگ بزن دخترم. ببخشید یه لحظه. این دیگه کیه؟ هیچی. مردم همینطوری هی زنگ میزنن، بعدم خودم باشون حرف میزنم. بابا عدنان بطری من کجاست؟ ای وای توی ماشینه، یادم رفت. یه لحظه وایسا. کجا؟ الان میارم یه لحظه. الان میام بابا دیگه. عدنان اومد. چی شده؟ داشتم بهت زنگ میزدم. آره برای همین برگشتم. سلام عمو. علیکم السلام پسرم. شما اینجا اومدین؟ همین الان رسیدیم. این تنها بود. تو کجا بودی؟ عمو داخل مهمونی بود، این خوشش نیومد، اومد اینجا نشست پایین. منم با عجله رفتم برای دوستم هدیه آورده بودم، یادم رفت اومدم ببرمش. حالا ایشالله دوباره میبینمتون. الان باید هدیه‌ای که آوردم و براش ببرم. ببخشید دیگه، من برم و بیام. اون پسر داماد توه؟ آره خب مگه چطور شده؟ چطوری دختر تو به همچین پسری دادی؟ چرا؟ نفهمیدی؟ اون نوشیدنی خورده بود من؟ نه بابا تو برات سوء تفاهم پیش اومده. نه هیچ سوء تفاهمی نشده. خودت هم خیلی خوب میدونی تو مهمونی اگه الان از این اتفاقات زیاد میفته. میدونی که میدونی راستش من داره دیرم میشه. انشالله بعداً میبینم. حتما به خونمون انشالله. خدا نگهدارت. بریم دخترم. بیا با من بریم. بیا. بابا عدنان چی؟ نه دخترم، وقتی اینجا کارش تموم بشه خودش میاد دنبالت. ولی از دستم ناراحت میشه. دخترم من نمیتونم اینجا ولت کنم برم. بیا با هم دیگه بریم. زویا تو به هم دروغ گفتی که دارم میرم دوستمو ببینم؟ آره رفته بودم دوستمو ببینم، دیدم این تنها توی پارکینگ وایستاده. بهش بگو دیگه، بهش بگو عدنان چی کار کرد. بگو. بابا اصلا اینطوری نیست، شما الکی عصبانی شدی. تو چی داری میگی؟ من با چشای خودم دیدمش. اون با یکی از دوستاش بود توی مهمونی. صبر کنید ببینم، به منم یه چیزی بگین، فقط دارین با هم. تو فعلا هیچی نگو، درست به هم بگو ببینم. دخترم دارم میبینم یه چند روزه که تو خیلی ناراحتی، انگار که یه غم عجیبی روی صورتته. راستشو بگو لطفا. باشه شما نگران نباشین، اگه چیزی بود اول از همه به شما دوتا میگفتم. من خوشحالم. ولی خوشحالی تو فقط تو حرفه. ببین یه چیزی ازم مخفی میکنی. قبل از اینکه دیر بشه راستشو به هم بگو. باشه آروم. من میرم حرف میزنم، تو هم اینطوری عصبانی نشو دیگه. بیا با هم حرف بزن. چی شده؟ به هم بگو ببینم چی شده. زویا چی شده؟ این کجا رفته؟ نباید اینطوری کنی دخترم، باید درست حرف بزنی. بعدشم بابات عادت داره به همه چی شک بکنه. عدنان بچه خیلی خوب و با محبتیه. الو کجایی تو؟ دارم میگم کجایی تو؟ با بابام اومدم خونه. باشه الان میام دنبالت. چی شده؟ کیه؟ عدنان داره میاد. بهت که گفتم از جا تکون نخور. برا چی رفته بودی؟ میدونی من چقدر نگران شدم؟
بابا به زور منو با خودش برد. من بهش گفتم تو اجازه نمیدی، اونم گفت تو تنهایی و خب اونجا چی میشد؟ میخوای به خانوادت نشون بدی من مراقبت نیستم، بی اهمیتم؟ میدونی مجبور شدم چه سوالای عجیبی رو جواب بدم؟ یه چیزی رو خوب گوش کن، من از تو یا از خانوادت اصلا نمیترسم. اگه بخوای میتونی کل عمرتو پشیمون بمونی. دوباره همچین کاری رو نکن. باشه برو، بعداً حرف میزنیم. خداحافظ. چی شده؟ مگه نرفته بودین مهمونی؟ بشین. چی شده؟ عدنان اونجا خیلی بهم توهین کرد. منو تنها تو ماشین ویل کرد. خب این چیش بدی که تو ناراحت شدی عزیزم؟ خب تو هم حتما یه کاری کردی که ناراحت شده. من هیچ کاری نکردم. اونجا بابام دید که تو ماشین تنها نشستم و منو برد خونه. تو هم حتما بدون اینکه به عدنان بگی رفتی ها؟ خیلی عصبانی شده بود. خب باید هم عصبانی بشه. تو ماشین نشسته بودی، تو خیابون که نبودی. نباید میذاشتی میرفتی. ولی بابام دوست نداشت من اینطوری تنهایی تو ماشین بشینم. خب اگه مامان بابا تو کار شما دوتا زن و شوهر دخالت کنن دعوا میشه. من بهت گفته بودم که ببین تو باید خودتو با سلیقه عدنان وفق بدی. درسته باهات فرق داره ولی شوهرت که هست. این علایقش هم موقتیه. بچه کوچولو نیستش که به حرف ما بخواد این کارا رو ول بکنه. حالا هر چی که هست باید باهاش زندگی کنی. باشه؟ حالا خیلی ناراحت نباش. برو تو اتاقت. برو. آفرین. براتون یه خبر دارم. چه خبری؟ 10 کرور پاداش. خیلی خوبه. اول صبح چه خبر خوبی دادی عزیزم. بابا منم پول میخوام. سهم خودم رو میخوام. سهم؟ همه سهم برای خودمونه. فکر کردیم ما فقیریم؟ حالا چک حقوق منو زود بده. این دفعه هم یکم بیشتر پول میخوام. باشه. خیلی خوشمزه شده. هر کی نیاز داره برداره. منم داشتم فکر میکردم ماشینم رو عوض کنم. خسته شدم از بس این ماشین رو روندم. یه آودی میخوام. فرمایش پسرتو شنیدی؟ خب دلار بده دیگه. به درد همه میخوره. چشم بابا. دستور دوتاتون اطاعت میشه. دخترم تو چی میخوای؟ من چیزی نمیخوام عمو. بابا یه کاری کن. سهم اینم بده به من که یه دفعه شه. دیدی؟ این پسر تو از منم عوضی تر شده. عدنان منت کشی تو کرد؟ آخه منت کشی چرا؟ ازش ناراحت نیستم. این که خیلی خوبه. ببین دخترم، باید با شوهرها خیلی خوب رفتار کرد. غر زدن، دعوا کردن، گله کردن نه. من مطمئنم اگه همینطوری با عدنان رفتار کنی تو دلش حتما جا باز میکنی. راستی شب دارم میرم پیش طلا فروش. خدا رو شکر پول رسید. میخوام یه طلای جدید بخرم. راستش یه طلای جدید دیدم، میخوام اونو بخرم. میای با هم بریم؟ برای تو هم بگیرم. خاله ببینم شما کار میکنین؟ منظورم اینه که این پولا آخه هیچ وقت ندیدم برین سر کار. نه دخترم، حقیقتش موضوع اینه چرا برم سر کار. همینطوری هم پول دستم میرسه. باشه، من یکم کار دارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اوه بابا جان، این همه غذا امروز از کجا اومده آخه؟ تو غذاتو میخوای؟ خب بردار بخور.
تا جایی که من میدونم، ولی تا جایی که من میدونم امروز تو خونه عدسی پخته بودی. اینا رو در اصل رشید درست کرده آورده به خاطر محبت و لطفش. خداوند خیرش بده برای این همه زحمتش. حالا این رشید خانوم کی هست؟ یکی از طرفدارامه، میاد براش دعا و استخاره میکنم. اینو بخور، قرمه بردار. نه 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 نه، چیزی که پایین بره حلاله، چیزی که پایین نره حرامه. من که به این غذا دست نمیزنم، میرم یه چیز دیگه میخورم. حالا تو میخوای به من فرق حلال و حرومو بگیره؟ اون زن به میل خودش برداشته آورده، از محبتشه، من ازش نخواستم که. خاطر خانم، مردم رشوه میدن، میخواد کارشون راه بیفته. البته یعنی اون جایزه. تو هم دیگه داری شورشو در میاری. محبت و احترام بقیه رو میگی رشوه؟ بابا این غذا حرومه. غذا حروم نمیشه دخترم. به خاطر روشی که غذا به دست میاد اون میتونه حلال یا حرام باشه. من تو زندگیم فقط پول حلال در آوردم. سعیم کردم به بچه‌هام فقط پول حلال بدم. از دستت ناراحتم. با هم حرف نزن. چی شده آخه زویا؟ چرا سر چیزایی به این کوچیکی گیر میدی؟ خب منتمو بکش. باشه خب متاسفم. همین؟ فقط متاسفم؟ باشه بابا خب متاسفم. منو ببخش، دوباره همچین اشتباهی نمی کنم. میتونی گوشم رو بکشی، اگرم بخوای مرغم میشم. قبول دیگه یاره؟ قبوله؟ خوبه. زویا ببخشید میخوای قدقدم کنم برات؟ نه ولی یه شرط دارم. چه شرطی؟ بعد ازدواجم با هم اینطوری باشی. خوشم میاد وقتی منتمو میکشی. میدونی چیه؟ بعد ازدواج هیچ وقت نمیذارم قهر کنی. نه دیگه، بعضی وقتا خوبه قهر کنم. واقعا؟ خب اگه دوست داری بعضی وقتا قهر کنی، خب باشه قهر کن. باشه ولی بهم قول بده که همینطوری منت کشی میکنی. بهت قول میدم بعد ازدواجم همینطوری منت کشی میکنم. سلام عزیزم. ماشالله. عدنانم باهات اومده؟ اون که اینقدر وقت نداره. چرا؟ ببین دخترم، همیشه پیش شوهرت باش. اون خوشش نمیاد پیشش باشم. بابا کجاست؟ تو پذیرایی داره تلویزیون میبینه. وایسا، بگیر بشین پیشم. چی شده؟ تو و عدنان دیشب با هم دعوا کردین آره؟ حرفی بزنی دعوا میشه. من که چیزی بهش نگفتم. خوب کردی دخترم. خدای متعال به زن قدرت تحمل داده. ببین، هرچی بیشتر صبر کنی بهتره. مرد چی؟ مرد فقط بلد زور بگه. زن نمیتونه با مرد مقابله کنه. هر چقدر حرف گوش کنی برات بهتره. چرا ماما؟ همش من حرف گوش کنم، همش من تحمل کنم. وقتی اون به من نیازی نداره چرا پیشش بمونم؟ مگه چه اتفاقی بینتون افتاده دختر؟ ماما شما فرق حلال و حرامو میدونید. گناه خیانت به زن، مجازات رابطه با زنای نامحرم، همه اینا رو میدونید دیگه. آره ولی این چیزا چه ربطی به تو و عدنان داره؟ اون خونه با پول حروم میچرخه ماما. چیزایی که تو اون خونه میخرن از دهن فقرا بیرون کشیدن. اونا یه انجوی الکلی دارن با کارای غیر قانونی. همه سودش هم خودشون بالا میکشن. عدنان چی؟ نوشیدنی میخوره، بعد مست میکنه و منو میزنه. من ازش میترسم.
عدنان نوشیدنی میخوره؟ بله، بدون اون نمیتونه زندگی کنه. با اینکه ازدواج کرده با دخترای دیگه هم رابطه داره. شما برای چی منو به عدنان دادین؟ بهم بگی. برای چی گفتین باهاش عروسی کنم؟ برای چی اذیتم میکنی؟ یواش بگو، یواش، بابات میشنوه. مامان، من با عدنان زندگی نمی کنم. من از اینجا تکون نمیخورم. من از اون میترسم. دلم شور میزنه. دخترم، این حرفا رو نزن. ببین، بعد ازدواج خونه یه زن جاییه که شوهرش باشه. اینم رابطه خیلی مقدسیه. سر این چیزای کوچیک قهر نمی‌کنن. چیزای کوچیک؟ این اتفاقی که داره برام میفته برای شما چیزای کوچیکه؟ ببین، حلال و حرام و اون میدونه، کار خودشه. من یه دعا بهت میدم، انشالله خیلی اثر میکنه. البته اگه مرتب بخونیشو، منم برات دعا میکنم. همه چی درست میشه. سنم، اینقدر ادب نداری که بهم یه سلام بکنی ها؟ چرا؟ اگه بهتون سلام کنم دیگه گله‌ای نداری؟ الانم ازت گله دارم. معین راست میگه. شما عادت به این گله ها داری. از عشق معین زندگی دخترمو نابود کردم. چرا قبلا بهم نگفته بودی؟ تو برای زویا اومدی خواستگاری. چیو بهتون نگفتم؟ داداشت نوشیدنی میخوره. آه، پس دخترتون از حالا شکایت از داداشمو شروع کرده. این چیز مهمی نبود که رو کاغذ مینوشتم و میدادم. خب چیه مگه؟ بعضی وقتا میخوره. تازه‌شم منم قبل از اینکه بیام تو این خونه نمیدونستم که شما کار و کاسبی با دین رو انداختی. از آدمای بیچاره پول میگیرین و دینو میفروشی. دور ہو گیا ہے پیار میرا میری کوئی دعا رب سندا ہے نا یاداں دیاں چ مر جانا مینوں جگ تو وی ہن دس کی لینا لوٹ آئے گا پیار میرا اعتبار DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.